به نام خدا. حکایتگوی داستان دوستی موش و گربه هستم. به نظرتون دوستی موش و گربه داستان دوستی خالق خرسه است؟ برای شنیدن این داستان همراه ما باشید. در دل جنگل در زیر درختی زیبا موشی تنها لانه داشت. موش هر روز صبح با طلوع خورشید بیدار می شد و در پی جمع‌آوری غذا بود تا شب فرا می رسید و به لانه می رفت. می خورد و استراحت می کرد. کمی اون طرفتر از درخت و سوراخ موش گربه‌ای زندگی می کرد. گربه‌ای چاق و پشمالو که مثل موش تنها بود. یک روز صبح که موش طبق معمول برای کار روزانه از لانه بیرون اومد، چیز عجیبی دید. گربه را در دام صیادی گیر افتاده دید. حالا دیگر او می توانست با خیال راحت و بدون ترس از لانه‌اش بیرون بیاید. چند قدم از لانه‌اش دور شد و به گربه گرفتار در دام نگاهی انداخت. ناگهان یادش آمد که در لانه‌اش را نبسته است. برگشت که آن را ببندد، اما چشمش به راستوی افتاد که دورتر از درخت در کمین او نشسته بود. سر جایش میخکوب شد و جلوتر نرفت. به بالای درخت نگاهی انداخت، دید جغدی بزرگی روی شاخه درخت منتظر فرصتی است تا او را شکار کند. ترسش بیشتر شد. از هر طرف در خطر بود. نمیتوانست با لانه‌اش برگردد و نه جلوتر برود. ناامیدانه با خودش گفت از همه طرف خطر منو تهدید میکند. باید عقلم را به کار بیاندازم و فکر اساسی بکنم. در این وضعیت بهترین و عاقلانه ترین راه اینه که با گربه از در آشتی در بیام. آیا به نظرتون موش و گربه با هم از در دوستی در میان؟ برای شنیدن ادامه داستان با ما همراه باشید و ما رو لایک کنید. هر چه باشه او در دامه و خطرش برای من کمتره. از طرفی تنها کسی که میتونه به او کمک کنه من هستم. شاید نیاز ما به یکدیگه موجب نجاتمون بشه. در فرصتی مناسب به سمت گربه دوید و نزدیک او ایستاد. نفسی تازه کرد و گفت سلام همسایه عزیز، چه اتفاقی افتاده؟ گربه از پشت تور نگاهی به او کرد و گفت میبینی که در بند بدبختی گرفتارم، همونطور که تو دوست داشتی و آرزو میکردی. موش در جوابش گفت شرط انصاف نیست که این گونه قضاوت کنی. منم از دیدن تو در این دام ناراحتم و دلم میخواد کاری برات انجام بدم. درسته که کینه و دشمنی بین ما غریزیه، اما امروز هر دو در دام بلا اسیری. تو در دام گرفتار هستی و من در خطر شکار. راست جفت هر دو میخوام منو بخورن، اما تا زمانی که نزد تو باشم اون جرأت دست درازی به منو ندارن. اگه قول بدی که مرا از خطر این دو دشمن برهانی، من هم قول میدم که قبل از اومدن صیاد تو را از دام نجات بدم. این رو بدون که در مرام من بی‌وفایی جایی نداره و تو هم باید با من عهد ببندی و اعتماد ریسمان محکمیه که هر دو میتونیم برای رهایی از دام به اون تکیه کنیم. گربه قبل از جواب دادن به فکر فرو رفت. در حرفهای موش راستی و صداقت میدید. هر دو در دام بودن، چاره‌ای نداشت، باید اعتماد میکرد. هرچه بود از ماندن در دام بهتر بود و هر لحظه ممکن بود صیاد از راه برسه. اون وقت دیگه هیچ راهی واسه فرار نداشت. به موش گفت از حرفهای تو بوی راستی و درستی میاد. حرفت رو قبول میکنم. شاید خواست خدا بوده که هر دو گرفتار بشیم تا این وسیله برای دوستی بشه و ما برای همیشه کینه و دشمنی رو کنار بذاریم. من به تو اطمینان میدم که به تو خیانت نکنم. همونطور که من به حرفایت اعتماد کردم، از تو میخوام به من و گفته هم ایمان داشته باشی. من از امروز تو رو دوست خودم میدونم. موش با خوشحالی گفت
حالا که پیمان دوستی بستیم، از تو یه خواهشی دارم. گربه گفت چه خواهشی داری؟ بگو. موش گفت باید وقتی که من به تو نزدیک میشم طوری رفتار کنی که راسو و جغد متوجه بشن که بین من و تو دوستی عمیقیه و از خوردن من ناامید بشن و برن. اون وقت من هم فکر نجات تو خواهم بود. گربه حرفای موش رو پذیرفت و موش رو صدا زد تا به سویش بره. وقتی موش به گربه نزدیک شد، گربه با پنجه‌هایش که به سختی از دور بیرون می آمد سر او را نوازش کرد. این اولین باری بود که دست گربه به موش می رسید. موش ترسیده بود، اما این کار گربه به راست جغد نشون داد که نمیتونم به موش آسیبی بزنن. وقتی جغد و راسو ناامید شدن، از اونجا رفتن. موش هم آهسته آهسته شروع به جویدن تور کرد. گربه او رو نگاه میکرد و از اینکه موش آهسته آهسته کار میکرد عصبانی بود. به خودش گفت شاید پشیمون شده و دلش نمیخواد مرا از بند نجات بده. گربه همونطور که هرس میخورد به موش گفت تو رو در این کار خیلی جدی نمیبینم. شاید حالا که نجات پیدا کردی گرفتاری من رو هیچ میگیری. میخوای صیاد بیاد و خودت هم فرار کنی. اما بدون که این کار از وفا بدوره. اگه به قول پیمانی که بسته پایبند هستی تا صیاد نیومده بند مرا پاره کن. موش که همچنان آرام آرام بندها را پاره میکرد گفت من بی‌وفا نیستم و به عهدم پایبندم، اما عاقل کسیه که خیر سراغ خودش هم در نظر بگیره و راه و گریز فراری رو باز بذاره. منم این کار رو میکنم. بی‌وفا نیستم، اما شرط عقل رو نگه میدارم و راه فراری هم برای خودم باز میذارم. گربه گفت چگونه؟ موش گفت از اینکه یک بار تمام بندهای تو را نمیبرم مرا معذور دار. درسته که از شر اون دو دشمن آسوده شدم، اما این کار هم دیوانگی است. تمام حلقه ها را میبرم و فقط یک حلقه را باقی میگذارم. کن هم برای حفظ جان خودم است. آن حلقه را زمانی میبرم که مطمئن باشم حفظ جان و فرار از خطر برایت با ارزشتر از گرفتن من باشد و نتوانی به من آزار برسانی. موش دوباره ساکت شد و کارش را ادامه داد. 1-2 ساعت گذشت. موش تقریباً بریدن بندها را تمام کرده بود و یک بند باقی مانده بود. صدای پایی شنید. گربه به وحشت افتاد و نیمخیز شد. موش اطراف را نگریست. مرد صیاد را دید که قدم زنان به سراغ صید می‌آید. در آن وقت به طرف بند آخر رفت و آن را جوید. صیاد تا موش و گربه را دید قدمهایش رو تندتر کرد، اما قبل از آن که برسد بند پاره شد. گربه که احساس خطر میکرد بدون توجه به موش فرار کرد و بالای درخت رفت. موش هم درون سوراخش خزید. مرد صیاد تور پاره پاره رو برداشت و به خانه برگشت. آن روز گذشت و صبح شد. همه جا ساکت و آرام بود. موش از لانه بیرون آمد و با احتیاط اطرافش نگاه کرد. صبح قشنگی بود. ناگهان صدایی شنید. سلام. صدای گربه بود که از فاصله دور به او سلام میکرد. هر دو ایستادند. گربه گفت موش عزیز، دوست دیروز من، چرا جلوتر نمیایی؟ من برای لطف دیروز از تو سپاسگزارم. چرا جلوتر نمیایی تا راحت تر با هم صحبت کنیم؟ مگر دیروز پیمان دوستی با هم نبستیم که کینه و دشمنی رو کنار بگذاریم و در کنار هم زندگی کنیم؟ چرا میترسی؟ من دیگر با تو کاری ندارم و به عهد خود پایبندم. کار دیروز تو بسیار ارزشمند بود و من نمیتوانم آن را فراموش کنم. سوگند خوردم که دیگر با تو کاری نداشته باشم. به من اعتماد کن. موش از دور گفت حرفهای دیروز تو را گوش کردم. مطمئن هستم که دروغ نمیگویی. در آن شرایط تو با صداقت حرف میزدی، اما حقیقت اینه که دوست را برای آن دوست می‌دانند که میتوانند به او امید ببندند و وحشتی هم از او نداشته باشند. به دشمن هم از آن جهت دشمن میگویند که از رنج و بدی میبینند. آن کسی که دشمن او اصیل و واقعی باشد به ناچار به اصل خود باز میگردد. روشن است که برای من هیچ حیوانی دشمن‌تر از تو نیست. اگر امروز از تو فرار میکنم طبیعی است. عاقل اگر مجبور باشد با دشمن میسازد چون چاره‌ای غیر از آن ندارد.
ولی وقتی نیازش برطرف شد از او کناره میگیرد، چرا که او همچنان دشمن است. موش حرفهایش را زد و به لانش بازگشت و گربه ماند و هزار حرف و سوال و فکر و خیال. اگر از این داستان ما خوشتون اومده، برای شنیدن بقیه داستان‌ها لطفاً ما رو سابسکرایب کنید. تا داستان بعدی، خدا نگهدار.